کارش هستی میاره خب بیار بشی با سلام خدمت بینندگان عزیز. یعنی از ما یه مقدار باری آوردیم خالی چه این آرد وسیله ای باید بین نیازمنده پخشش رو کنیم توضیح کن تا شماره هاشمه هم بگیریم. واقعا یه عملی هستن که واقعا نیاز دارن. هاشم یه لحظه نیدو من تا منیم آرد وسیله خالی چه انت شد این رو بیا آشمنداری هایی خیلی چون چی میبریه فیلم دار پیاده بود تا زنی هاشم زیم بیا هاشم بیا خوبی؟ سلامتی؟ خوبه؟ چه تازه می؟ من تازه اومم لامپش تازه خراب بودی؟ لامپش خراب بودی؟ بنزین بیا درستش کنه دا نموده شده روشن کارگر تازه من چاپ دارشن خالیش بشه مسونه اندام شو او طبق مولیس معنی شو چرا گفتم سم دفتر لیست قبلی بی چی نوشتیم بی؟ اون چه نیازمنده چه وضعیت شو خورده ای؟ ساخته تبیجو این لیست دو قبلی چی ندهیمشون حالا خیلی بازم طبق همون روال بمشون یا خیلی چی کنیم؟ نه اونو منظورت چی کنیم شو؟ بعضی هاشون مثلا خون تغییر چردم بعضی هاشون یه خورده وضعیت خوبی نه مثلا یه چی مثل میلاد یکی دیمیش بید خب مثلا ایدو دتاش کنید یا چی؟ مثلا ایوب مثلا دتا دیمیش بید خواهی وضعش بد نید مای بای همون دتا بنا یه چی بیمیش مای بای دتا بیمیش یه سری دتا یه سری یه چی یه چند تا هم اسم من نوشته نه تقریبش همین چی ناشد اینه تا اینکه هر کامل آمارشون نداره که واقعا وضعشون نیاز داره نسی ایره هی دوش ما هر برد آرتسی مویایی داستشون بود چه کمش رو بود جسونه اون خود نرینی همین فروشنده اون محمد شدینه و محمد بود تو کارشون انجام بده دقیق بزن شد انجام شد و خودشی کارش انجام بده با فایتر چی بود چه مناقصه رای چی شدی؟ مناقصه فعلا ساکنان شدیم احتمالاً به اسم خون دارم خب ببریم بالا شما ماشون خیلی مهجا خواست نه فعلا سیم جران کبرا گم به یه برنامه بریزیم واقعا مدافعم خسته و بیام ما چی شد زنگ می‌زنیم من هر رو ماشین خاص من دامش برید دو ماشین برنامه کارگان از یه قرار بیام که به روغنی داخل روغنی بیام چون آوازنی هم زیگه با امام میره قرار بود گل برسونیم میشیم و یک کاجره ترتیب بدم رو حالا شما صحبت شما میشه اون ساختمون چه درست شما میسن ما پیش ازارند یه چی داخلش ازاره نشینه یا خانواده گم تا این کاش انجام بزنم شه اسمت ایران یا رفتار درازوبی باز نصف انواع چه قولدان باز میزنم شه اسم یا آقا نه من ندارم من حتما نصف انواع لیخوام من دیگه من دیگه تصمیم واسه بگم مثلا برام سراغ گزنی چون واقعا میزنی نیاز دارم الان باید برم مولو برم شهر برم مولو 10 جا کار دارم در هر روز باید سنجار برم میون کار تلاش انجام به هر چی میخوام تلاشم چه واسه باید زندگی دی یه تلاش میخوام میگه قاضی چند رنگ آقا مشور میخوام در کل ایرانی تلاش میخوام یه دفعه چنین چی فکر کنم واقعا من میتونم دیدمش میخوام زنگ نسونم اما الان تصمیم گرفتم چه زنگ بسونم حالا تا بریم بالا با بوینو بشینیم یه صحبتی کنیم و
یه حرف آخرمون آنشارش بزنید یه قرار بگی واسه زندگیش بیار نبیان دیگه بگوی نیخوابی صحبت کن تو باشه بریم بالا فعلا فعلا بیا بالا باش شیدان وقت خورده ها این مراتن زیادی بودم آشنا کلوه کاری شیدان وقت خوبه بوزم برام ری بود کورا راندومه باشو صحبت کنم نباید بگی بدارم نداری دانیا نظر آخرش بچنه یعنی به زندگی هر سال روزایی جلو بحث اصلا ما همیشه دیگه وزیر موچلان اومد داخل کارگاه بعد صبح به داخل بکنی لان ساختمون چون دارن کاری که میبینی روی همه داشته بره دوری کوه داریم سازی روی یه چیزی دارم ماشینی دارم ایزه و اصلا هیچ ماشین خوش خراب بکن مرد چون سلکنی شاید تو بیام یا یارو بابا یارو بی؟ ای بابا ای بدونم بیا بار چه داری بابا بیا خود یارو بی بتام یاد نگه اومدی؟ خوبی سپار میشه داغه نه صورتت اینا تا بودیگان می تیشرت این ازش رو چنه هستن یه فایل ناره هر کارش که میکنن اصلا هدفش کنه اموالی هیچ سینه دارد اون چند بولی میرسه ساختمون کوتای ساختمون رو بزنم به اسم بازم قبول نشد کنن مثل اموال خب یه بخوام برم درخواستی به من فایل ناره اعلان کرده با فشارش بیا چه خوش به درخواست طلاق بده چه به مریش پرداز یه بخوام بگم طلاق بدم خب قانون میگه تو باید بیشتر دیش بخوام حقیقتا خوش همیشه نمیشه و همون مریت دست رو بیاد از زن چه پسون که مجبور به درخواست طلاق چون به 100% باید زن نیاز رو باید بسون ما یه چی بزنیم که هم واقعا با شیدا زور در بیا رنام نظری شخصی نیست تا فعلا به اون عمل این درستش نشه درستش وایزی نبوده خیلی شوشه زندگی الان چه ایتالایی هم چه ایتالا داریم و دستی چقدر زدش بشه نیم ساعت یاره ندارم فقط حالا یه برنامه تی دورش بزن دورش کنه فقط یا نره تا زن بسونه؟ زن بسونه؟ شده اگه بس نیم ساعت یا تا زنشان من چی کرده زمین گرسه باش میتونی دارم خطش که اومیایی بزده فیلم داشتم اینه نه خاطر همی بانکوی بوش میمون داشتن در راه کمش و زنگ زید
غذا دومون هم اولی بود من خیلی آزادی کردم یا از روی چی راست بزنید یازده کنیم سیبل خوب چه دام میکنیم داخل سیبل تماشاسی آب بیا داخل داو آمی آبی علت کن آبی علت کن فاطمه رکوه بسیار رکوه ها رکوه چه خبرتی شیدا باشی شیدا با قانون پروگرام کارگاه نده تیارش چیزی هش نگید تو؟ نورد بی؟ نرایتش اونو؟ هیچ وقت نرایتش؟ خب میخوان زن بسونم همه سونم باید چه کنم نداره ها؟ بسونم؟ ها یه چی بود باشه بازی کنی باید زندگی کنی لذت بکنی اذیت کنی چی میگی با بالا آنه این پاتا این پات گلدونه خوش گذیره چرا ما ببینیم دستمون که افتادم کارکنیم چیمونه؟ با ما کنی آقا زیاد چیمونه آقا آقا باید نورشیم خب آقا جا بگو بشین آقا نه بازی کنیم بریم چی بازی کنیم دست بدهیم دست هم بازی کنیم هم تو بازی کنیم هم بازی کنیم یکی تکلاندیم بعدش تصمیم بگیر شماره چند 55 مامانم چاقالو بابایم سپیدو خواهرم نقاشه برادرم عکاسه دختر پادشاه رده مرده آلی سبزی دارم سبزی خیلی
باش از دست ها جد داشت. شیرات چیش؟ از اون دو سبزی کنه. اینو نه. را خمارشو کن دش کن. نداده سازی کنم شو. بجا خشیر رو بزگم. تمام که آسونه. آسونه؟ تمام که رفت. مرای تیمیرانه مرای چوبی. نه نه راه شو. تو چه رسیده بودیشو؟ پس این راه شما من رفتم چشم. مونه لیلا بینم شما بینم. رو تابره مالم بینیه. لیلا چرا نمیشه تو کنه؟ برو اینو؟ نمیدون این بسیاری. بفهمه خوش شده اینو نسوستی آسفانه باید شیدا چه از من؟ چه آسفانه کنه یه دونه. بروردیش؟ بانه شاید انجام بجا؟ بیا آب شما؟ تا خونون برم بیا خب چرا دستتون رو روشون رو دستتون روشون قابلا؟ نه خیلی خوشحال میکنم دستتون روشون دیگه بیشتر دستتون بیا. دستتون شد. بیا. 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 تا اون دستتون. دستتون باشین بیا دستتون دستتون باشین آبیا دستمان رو سین آی دستمان دستمان سه برش مای دستمان خوش کن آب آب دستش باشی؟ خدا خریدی اسمو؟ اتنی خریدی برام
همین نبره یه همین نیست آقا خود رو مخر بکرو ما بسقا این بخرم میخوام آقا ما بسقا بخرم تو پیرم بخوام ما بسقا بخرم باش. یا بسقا بیا خوب بیاره داشتم نه داو با چند نه داو داغل دست من روزه میده آقا سازه بگو آقای سبزی آقای سبزی آقا زدی آمده ماما دیدم من بالا بابا تو من میخوام یا الله سلام علیکم حالت چطوره بابا چطوری خوبه؟ خوبی با بیار بابا خدا عزیزم یا الله سلامتی خوبه؟ مزار؟ خوبه؟ خوبه؟ مزار سلامتی؟ چه خبر خوبی؟ ما هم صبح تا الان بچه زیداییم با مشکوبرا هر چی کردیم اصلا گفتار هم بدتره آقا برای نصف اموال بذاره اسمش رو اردام همه مرداری کن با من نصف اموال دیم به اسم یک زن صبح الان نرو بودی آقا به طلاق خواه ما که بهش گفتیم کمکش کنه بدهش خانمشه همه چند حال اختیاره منظور شیرین چه کمک مردم نکنه طالبم خودیت ایگاه هم کمک مردم کنم چه کنیم من یه نارات بیان زیر در گنبایی به این وضعیت که دلوری بود احتمال داره خود دست پشت پرتم میخواسته یا خانواده رو خیلی خراب کنیم که نه باید نوست اموال و اسم دختر ما من اسم اموال داره سیچه اسم اموال بزنه آقا شده آسیب اینو خانواده این با هم زندگی داره نکنه دخالت مکو دیگه نه باید نصف اموال بزنیم هم نارات هم برم خرچ رو زیمه در نقشه چه نقشه بوشه 100% نشکه بوششی یه همه این راحتیتی بوش من الان باش صحبت کردم بعدیم تا آقا نه کمایی نکنیم گفت چه کمایی نکنیم داری خاکمونش مردم که یکی بدبخت فقیر نداره سه ایبی داره چه کمکش کنیم صدا آوازی الان هم که نه باید نصف اموال بزنه من یه ناراحت بودم اولش که حالا یک ما بیم برندش باز یا منطقه مناسب کباخش امروی بی؟ یقدر صحبت کنم کبرا امروی بی یقدر هم صحبت کردیم باش که اصلا باید بکنی اینا هم ناراحت موضوع مده ما با این وضعیت تو با این چیزی که تلوی بزونی دارم دابا کمک نکنه بران که گم ای بو بابا این دل سوسی مردم دیگه همش کرده ای بول باداشی کن کبرانه ای که باب رو اوچه کسی نده دو چند یا نه یا باید کمک مردمی کنه اعتماد داره بعضش خوب را زن بسونه بیم آقا زن چی میسونه زن چه بسونه با این وضعیتی که خیلی پیش برید مجبور آخر رو زن بسونه با این وضعیتی که تو دوید خانم شد دوید تعریف شکلی میگه آقا نصف اموال بسونه برامون نمیشه بسه چرا رو خوشحال بگم گوشتی باول اینم بود یه چه چیزش دارنش نه شای و میری دوران دی بود بید tam boşuna takıyorlar. Ya her برنامه زرسن درش مادر شدی و آورم ولی الکی و امواجی مکنی کنی کنی داری خواهد نکنی
مردم بدبختن فقیرن هیچی ندارن داخل کمک یا هم اگر برنامه دست از کمک شدن نیار داره کمک امیل خطی الان طالبی که چه؟ میتونم باید باش زنده میتونم کنم همه زن بسون دوری زن بسون خیلی کار دارم چند ماه بیدار دیگه این وضعیتی که بوشی که به نظر زمینستان هم بهتر است با این وضعیتی که آقا 3 تا سال دیگه باید اموال انتظار کنه آقا نباید کمک کنه نون چه بکنه باید مجبور اول ما سختی دست آوردم میتونیست چه میدام میکنم اون میریش هم رفتی خوش مجبور رفتن در خاطر لاغل تا میریش رو بنزش اصلا نارچ خمرن این درست کنم چه بخوام لاغل خوش عرب شارشون کنم به در خاصی نه راست öyle olmaz. چه تالا خیلی سب شد بنریم رنگ جوانه بهتری بوانه هلی سال شدیمش مگی دودی مگی ناراضی حالا بازم باش صحبت کن هم صحبت زندگی کنیم بهتر پیشگی یه محلی قام نه ننویس بگواد چه نداری همه چی اختیار که اصلا کارش نیفت و اینا هیچ رنگ بزن بیار باتون رو مونده چه؟ زنگشتی بیایه نه کار ناری یا شاید بیا زنگشتی بیا یا بازم با باش صحبت کنیم چه شد نه بگو بزنیم آخری بیار جلسه با قبل مونه. ها زنگ بسونه خیلی میخوام زن بستونم آخرین جلسمونه همین هیچی هم اسم نمیدونم یه خیلی سازنده زندگی یعنی خیلی فلیان دستون چه در تصمیم کنش رو خیلی ازیاد میشه من سراغ شیدا هم نیمه هستم شده باید بودی باید بودی ماشالله بیاد بود کنیم دستی دویت منه اما قصد دویت بو شدیم خوبه؟ پروگرام دست کنه معیه بالای 10 دقیقه کار داریم حالا یه جلسه داریم حتی 10 دقیقه ببرم حالا ایدو بیا چی میشه سی جلسه آخر بیا تا من حس کنیم بیا 10 دقیقه بیا زیاد میخواستی حالا بیا با برون نشستیم بیا کنیم چلوی رو یه چی گردم اون ساختمون هم دارم به نام تنگ باز زنم کور نچه بیشتر از صحبت تشکیل بیشتر از آیلش کنم تمرین چند سالی کنه صحبت هم تو نیستون هم کوتاه‌تر بیو تو چندتر حالا ما استمالی رو بودم با اوشنای بود اگر چه سلابی نیست به امواله بدش چون حالا سخت دست آوردم بهش چیزی چی خواب من آراتی و یه نه من آراتی و یه بیچونی کمک مردم نکنی کن بنده خدا یه چونی بینی ضعیفه چه کنی یعنی هم دلسوزی مجبور کمک یا زنده ایرش بیام یا آقا شیدا فرما شایم کشی بیا بالا بیا بالا کارتون هر روز اون چشون بالا و دوباره دستخالی رو برای نمیپیره ای بی جلسه بجوری تا های بودم خب بیکار نیست و هر دقیقه بیام و زیرش های حرفتونه بزنیم قرار بیشان دست اموال بزنین نامو آقا شیدا بیا آقا شیدا بیا این بیتا بودم رو تو بازی کنی؟
میخواد بریم تو بازی کنیم باش بریم تو بازی واسه داره خمر بابا و صحبت که ریختم میشی الان هم باید دالا صحبتی کنیم میگم حاضر نیست چه نصف امواله به مثلا من اصلا حاضر نیستم که در پایش دارد بیان سری زندگی هر وقت یه قبولی چی نصف اموال بزنن من قبولی کنم چی بیان سری زندگی مثل اول سیسی بزنم مثل چطور اول میگی به کوتاهه سختی یا رسول اسم کوتاه تا روز کارتی بیچون این ماشین روشون بلیور دون رئیس کارگاه دوست داشتم و اینو یه بلند. مدرد سر و کاری اینو که مال منه هر موقع دوست داشته باید رفت یه از زیر منه گول بزنین که خیلی نصف اموال بزنین نام موسی بیام از زیرو دوباره درد دارین من بیکار نیست ما هر پل تکچوری شاب گوش برو ساختمون من قرار بیدم اسمه ساختمون خالی سیسینو گفتم با کارگاه بزنش به نام قبول نکرد حالا داخل آسم اومد بودم انا خیلی چه نیست اموال که آقای هستی نیست اموال زیر اسم تو خب ایشان ساش داریم مال چه فرقی اصلا کنه؟ بخوام تشنبش بنام خب چه فرقی کنه اسم تو بویا استالو فرقی کنه به طالب اعتماد نه طالب برای شو مینا و لیلا و طالب فاطمه کوره باشو اموال مال طالب اموال تنه مال طالب من چگوی مزبورش نیست بزنن اول وقتی مال بوده خشم وقتی اعتماد مجبورش رو است. مزبورش بزنش به نام اموال به اسم خشم مال خشه نه دارن ها اون چیزی که بچه اون که هست و مگنا نه چون زنده ملت نابود کردنی سیت خان فعلا وقت شده در الان داخل این روستا داخل این شهرستان بهترین زندگی نتیجه مشکل اسم انا مثلا زندگی مشکل نخواهد اینه که میرم چی خواهی مینا و فاطمه و لیلا اصلا اون مشکل کار اینه نه، که نه. میرم و حرفام گوش تو نیجوره که میرم این میرم من صبح تا پس این طالب دیدن یه ساعت و نیم ساعت رو حتی شاید زنیا راز بود وقتی بیز زنیا راضی نیست نه باب روه کمونده نرفت یه مشکلی داره اصلا کار این نمیشه مشکل چی هم نام نیست اموال خب ما رو همینه گویم باش حالا وی زانیه رو بخو نصف اموال چی اسم نیزنه واسه زندگیتونه که میخواب تی مینا و تی لیلا و تی فاطمه و تی اون اصلا نداره من هم چیزی آیا بازم بگی که نیره تی اونو خبرش دارم این هدفش اموال یا ذره دوی اعتماد نارم اونو نکول شده جایگاه راست که شو من در خانه چه شما اونو بود به ما طرف دارن چی بها برای پیل فرموزیم باید کاش من انجام نیو باید همش بکنه یه شرایطی هیچ باید کاش من یه انجام چیلی رسه وقت شویی خاطر میرم ولی اموال اسم نزنی واسه باید زندگی نه اصلا قولی کنم خب بعد مشکل مینا و لیلا و این نیست مشکلم به غیر از مینایی و اولا اسم بابزش بنام مشکل اموال اینو هم من حقی دارم ای زنده اینو هم الان خواست سن الان نصف اموال ده چه آنه بگویم سرم خواست بالا بزر بگویم اسمو تا برگردم سری زنده تی مینایی هم نباد اصلا باید خاصش دیگه مینان کارش یک زنگروزی کنم به ریمو هر شب بویت قد موقع خرج شو معلوم چیز زنگروزی کنه استوقع دارم بیان باید زیر سخت زندگی کنم طلاقه بدون هیچ به زندگی کنی نه بدون هیچ من مغز خر کردم که بیان بدون هیچ بیان باید زندگی کنم خب من یه دیتوری بون نیخوام بابره بشی نمیسن شخصم خودم دقیقه پیغام پس نامی نه خون زن بسونم حقیقتش دیگه خون زن جرأت این کار نبودی تا من از اینام تو جرأت نوچ بریزم بسونی میسونم خوب میسونم دیگه امروز زنده اینو زن مارچان سپیش کنی برای زن بیارم زن بیاری ایدام چه زندگی کنی تو زندگی منظام میدونم تن تا کار دیگه چون مزبور بره درخواست کاری را رو کنم بدی کلمه تو برای من تیمارستان روانی و بونمت چه بره دست درخواست نه هیچ بدی مهم و نیست ما گیم به خاطر شیدا آواز زندگی کنیم یه دار چیز همش مثلا هم این شوشه گروهی و خود بوتی نیست شو شیشاد رو وردی شاف به چی کنیم به تی سوان خیلی گولم بزنیم هر سی روزه مینه چشمی از زیرو واسه زیرو بارم ما هر خاطر روز خدیم به خاطر خدیم چه زندگی به کنیم خاطر منی نصف اموال بزنه نام چی دادم مثل امواج ازدنش الان طالب نمیشه اونو حتما میره شو اعتماد دارم ولی به اعتماد نارم خب وقتی اش اعتماد یعنی اعتماد ناره خواستم بسون نه خوبی وقتی چی مرش اعتماد نارم اگر چه تو همه قبولش چی برای دارم خرج بقیه کنه مثل ساش دارم یه همه قبولش دارم وقتی بینو هر لیلا نیتی چه زمین زیستیش مینا نیتی چه زیر فاطمه نیتی چه زیر زیاد دارم ولی بخواه این زمین هی بعض بخشش الان یه نیست چیزی دیگه ساختمونی تو من زمین همه چیز خطی زمان تا قبولدار نیبوی ریتش ساختمون میزنه اسمون چه خاص قصری بیاد ساختمون داخل شهر ما یه صدای زمین چشاورزی بیه دار یه چیز هزار متر زمین چه چون داشت دوستا کشاورزی هم نمی‌تونی زمین نه ساختمون. چه شروع کنه از زمین کشاورزی شروع کنه تا از زمین مسئولی براده زمین زیاد است کشاورزی زیاد داریم میدیم شو اول می‌نیتم با اشتراکی چه سی رفتارات کنه میتونم اصلا با یه لازم زندگی کنم الان تونست سنواله خیلی ها همین عرف اول آخر همین
این واسطه دور تو سوپ من چند بار میراز بکنم برای درش کنی نه آره سواب صبح داره دست خالی بیلش کنی رو سیتون بر یا بود سیما پیل الان دوار لاغر نه شانسته دوار لیست سرار اصلا نمو تیتن اون دوار هم نشه سیتو بانجش کنم رفتی آموخته مینا شعر دیگه دم دقیقه بهشته مینا فاطمه و لیلا یه زانه بلا اکثر مغز بره شسته شدانه استحقا داری داته دویشم دوش باب خودی رسالش تلاوی اصلا به سر نمیگی دور من خیلی دوست دارم ولی سکر تلان ری کلان ری بر پیلی تلان ری بر پیل من پیل چی طوری نیم اتفاقا تم بر پیلی چی ایتونو محکم جلو کشنه حاضر نیستی اوی نشونه تا اول سی مرسی شیران میخیشون احوال بینمایی شاید تو کار میدارین چی بخواستی شیدان کامیاسی هر تو چه نیزه شیران نه اصلا خاطر بخاطر شیران هم نیست سیتو اینگل بوش نزنه اسم دوارش گوش دارش تش ایدشون ایدش کارش نمید Co شیدش؟ هرچی بعد بخوای میتونی بگی. مینا و فاطمه و لیلا co شیدویو؟ چه دالی لا فاطمه روستا یه 4000 مزمی داشت و چند بلیش و یه ساختمون یه صاحب داری درست حالا کنه این قبر اتباشو این شده هیچی نه تا احترام نه نام ریمی این آسه هیچی نکوه همیشه احترام تدام تخیل وقتی زیاد بی احترامیشون کنیم به باید جواب نده وقتی یک انتظار داری هر روی بدی و مادش بود بدبخت چه من نیسایی نگاری گیتونو خردش کنی مجبور باشو شدم بسی دارم. که این باشو رزنی شو که ندارم پتن مثلا شورچره هفش باشون نبود هم سوستون واقعا باید کمه شوکی کمه شوکی این دارم. نیستم که کشکی بخوام دوه. برای مال احوال سشونی بزنم بود و داره چنه یه چنه مشت بدبخت چی حالیشون نیسته زنده من نابود شد نیرو طالبا حاضر نیسته چی بشو زندگی داری انجام میدی زندگی چش ناملو میده تو یعنی درآمد دیگه بینه چه درآمد چیزی؟ با یه چی زنده داری؟ مقایسه که من میرو ساکن بدبختی زندگی کنه خوشه به کار جایی تو همه کنه چی داری تو داری بهترین امکانات داری زندگی کنی اونو لیاقت نمیشه بدبختی بعد بدبختی نه. اگر تو رفت ایسای زندگی نمیتونی بود فیچی هم بود زنده ای هیچ وقت نمیتونی اگر زنده ای بخواه بدبختی چشونده بود زنده ای نه بدبختی چشون وزت این هم بودن و بدر زنی چه بردم همین داری که نام برن ایزاد مزاحمت کنن چه برن در کارگاهی لبنان بیام و زور نهلاگه ای زانی تری برای کارگانی تری برای و جدی شو برای وزیر همین کارگاه دم میگم آقا طرف شما رو زنی در نمیشه تو من افسر تیار لیبو داری یوتونه و مزاده هرچی اموال دارم که نرسه عریسه باید بسوزی گابیو نکن ای دخل نسل اول جورتی چه تم خیلی اون نیزنه من آمد باید کرد صحبت ماشی سونوسی یا خود چه تم هر وقت کرد کوتاه نمیاسته زنده قربانی خواهی به داد دستی مال اموال تصویر چیه یه بیم به اختیارت اینو اون نیزنان به نامت ماشی سونوسی دنام چی خرش ماشی دار ماشی ماشی داشته داشته. پلاس پات وسیله دوری از همه چی امکانات یا روی چی خوب کارت آفرمان وسیله میسته فرشه خوبنده چی خوب اینو حقمه الان اینو تا که الان- اینه بان نصف بکن همسایه من که نه خانومه شونن کاری سگو که میکنه کلا هدف یه خوم از چه دالا باد ساختم خب تو مثلا الان هدف اصلا بینا هم نیسته موسی چه فاطمه به همین حرف لیزی ولی دیگه قطعش باید زن بسونم الان سیشو آخره جرأتی کار نوری اگر جرأت داری که میتونه زن بسید مصطفی تموزی یه رو خفه کنم لا دوستی آخفه ممکن یا نکنید الان فعلا تصمیم تباد میره بکن چی سیلان برای بازی خوش گذاری این میکنم هم دونسته بوم الان وقتی بسونی باید برای چی کنه یعنی میتونه من باشی جردم کامل از باز زیر نام یعنی مثل یه وقتی که یوتام زنده تو میگم چی کار اصولا چقدر باز شاید بیام سایده اجوری بیچه میشه بریم زنگ هر چه دوست داری زنگ میزنی بده هیچ چیزی مهم نیست چنان بلای واسه شو چی زنده دیگه بازو بخاطر زندگی و نخوام بیزنی اینش دخل بدم دوارتم و چه الان همه نقشه چشین چه زنبری نه اسم نوردی نزدیک چلیته مفهوم بعد درخواست آخرین نماش دیگو به کار زنده دست. خبر تو دارم وقتی داخل تو اعتماد ناموسی گو بکر تو اعتماد کنم حالا که دست تو یه کاسه این الان این جلسه زم چی بیمونه از زیر داغده کنی چی ما خیلی زنبری میو ما به خاطر تنبی تا حالا جلوتر زنده میش یه طور اندام که زن بسونه نه ما همون نمیشیدیم ما نه زن طرفدار نیستی شاید طرفدار ببین با باش صحبت کنیم دیگه تنبی تا حالا 12 اون نیستیم موقع زنی همون پیدارم تمام 10 تا 20 تا زنم راضی جرأتی کار نور ما بود صدارت شده بود دارت شده دیگه بریکس نمیشه من آدم نشدم میخوام عقل دارم ما وقتی بینا چی میرم رو چی ما میستی زن باشه اعتماد نکنم به امران هر چی دار ندار دارم در اختیارش گوشه بود میگه تا میدون دوست زندگی کنی
من گوشش کنید رو میخوام وقتی همت نمیبینم لازم نیست کسی به هم زندگی تکو زندگی تک دور تا دوری مالاوات تا دوری ماشیتا دوری کارگاه تا دوری ها اونها هیچ نه از اون واسه رک بچه شو کنی یه اونو به ما اکستراکت نه یه سایت دور مردم داشته برام بیاونه مردار بیاد بس رو کنه زمین برش تو درست کنه سیش خرجش کنه دوره زرزش شیرو بیام دل سعود مسلمان من به اشتهای که داریم سوس ویت رفتار یه وقتی بین زیاد راضی نیست سیتی داره از اون که ماشی کنه خود داشت رو کمچه بگل خمانه این تا سرمایه گذاری چون سی آینده بتونم نبرفت براش ببینم درست اگر هیچی موشیم بعد وقتی زندگی بشه یاد خود نازنه من دو زندگی با این کاری که بینه من بدبختی ای رسون میتونه پیله فاز بخشش که گیتی و آخرش زندگی خوب روزگار تا خوب استرمون اصل بچه از زندگی اگر صبح نیسته و ست تو بیشتر یه اصلا جرأت نار چه اسم اگه ایسته اگر ایسته خون بیان خون سخی زینه کنه خب بکنم دور من بهش سونم هر چی دار ندار داره بسونم فکر کنم سینا اینه به دور من با هر چی دار ندار داره بره تو بشه ببین کنی همون ماشین چیز پات میری تامیو بذار سی میگن درخواستم خون ها من خود فشارت یا به درخواستی دی همون ماشین فشارت هست میاره من در اصلا بیا گوش بجی آنشو شو آخر اومد دو زندگی شو آخر مثلا خاطر غلطی کنه صبح نیست نیست غلطی میتره این ما کارش انجام بدیم یه خدایی انجام صبح ها یه جرأت داره پبره صبح رو باش ما ترس خوبی رنگ خود تی بود دیگه هرچی گوش آخری بار بیره دقیقا این نقشه لعنتی چشیستیش اصلا این اون زدتونه نه نقشه این بی تالا این این زنده ماده برابر خراب شد اگه به نقشه چشم جزیره با بی واسطه بین مینا و تالو ای پی بی بس میبره رو خرج مینا جوی که هفته من الان هم دیدن خبر زنده سوز هر کاری بوده انجام میدم پلمانش از هلاس داده سر دو زنده خود بود ساعت زنده ما دور من فرق میشناسیم زنده بوده چی ما هوا ترس باید میخاطر داریم تو زنده ببره و سرما میخاطر داریم اینو همشون زنده بود خالد که بعد گفتید مینا بود هاشم بود هیچ کم زندگی داخل نشکنم ما همون التماسی که میگم ما گفتیم زندگی نه زندگی کسی شاید به زنده بینی با این صحبتی که میگه دست عمل بزنه نام مثلا چه نمیزنه ایشان تو پیش که حاضر نیست این کار سیمون کنه اون توقع داریم نه ما یه قاعده انجام میشه آقا سر وقت اونو چی که مشوشی نره بخه میرن کارشو انجام میدم تمیز اموالی ما حاضر زندگی نه مشکل نه چه میزنم به نامش همون ساختار میزنم به نامش نام رو زندگی تو سا اینم میخوام ما خیلی کارشو انجام میدم دران اصلا به خاطر پیلی خیلی وسیله وقتی که دونم سابن و دیگه تمینا و فاطمه وقتی دونم چینه و بسونم چه سوال گمینه به چرگی رفتی دست خواهی ما اصلا باید بسی سرویلی نگر بخرم یعنی الان دونی چند تیلا واسیله دوری همین الان خیلی تیلا واسیله بعد واسیله دوری بس زنده خود دوری حق زنده خود چه قد این نام زشتشون پای زنده ای اینو که نه هر چی دهنامه ما ایشان نقشه تو میبینی چی خواستیم زمین نیو خواستیم اینه داخل هر خون زمین تو رو چرت کنی حرفش تچوری ده انسان مزایی هر خون زمین ده سری چرگی بند وقت کنچه استیامشون کرده و حسی کنی در که نه هر چی چشون ستنه هر چی چشون ستنه کارش هستی نهار خب بیربشی نیاز میرو هم یوری نزدی پیش که مسئله شانو بشی رو ایماس میشه دیگه زندگی ما تکی زنده تک سرگورت بوده یا سیمی زنده تو خالد چه نمیزنده کاناری با هم سلام فعلا خدا حافظ سلام صحبت کنی یه جوری داشتی ما به خاطر تو زندگی تکی خانواده تو دیگه نازده تو چی میگه زنده تیزن تو اورده می کار کلام دار من تو مینا بسیار شیر به دار من زمان کارش هستی نهار ایسا میخواد برای زنده میخوام پاک زن بسون تو زورتی کار نوشه یا هاشم تونه باندی چه خب انجام شده من خوب میسونم وقتی گوش نیجاده هرچی روز میره چشنه نگاه مسخره اینو حرفش تکروری حرف تشوریست دیگه یه مقصری روز آسان رو برم بالا بهش فکر رفتی ناره من همیشه دارم استرام زنده و زنده نابود چه نمیشه حالا این لحظه توقع داره هم با آرامش باش صحبت تو این کنه لحظه ساکت بود تا اون کامل حرفم بزنم اون سرس خوزی بود من همیشه دارم با خوبی از صحبت کنم خب همه الان اصلا نه قرار بیام من شهر بیام به هاشم با اون تلاش شدن که زران سن کن باده خواهم زن بسنون ایلتش یعنی قرار بیبرن زر خاصی گوری صحبت کنم چیچه واقعیت دارم دیگه اون شد
زن میزنن گوه مثلا خوش اومده اون اصلا با ما هماهنگی نکردن یا آقا زناتون رای کنین آشم و زن میزه فعلا یه مقدار رسید آرزو بیسی خالی بیسی روستا نمره صبح تقسیم شو کنه در برنامه رسید چه بورینا خواستم این بالا همه الان زندگی خراب نکن یعنی آخرین فرصته توقع داری داستانه چیز داره میکنی باور کنی و خدا اینو کنن تو واقعیت او دوی تو او هاشه کلان دست میگه پاسه بهش کنی گول حرفته خرام زندگی من نه این شاخ نابور که این شاخ تو تصمیم گرفتی که چه زن برن تو سکو مو وظیفه من فقط نه آور نظریش مسخرم کنی حالا گوش کویت مسخره داریم اون کامل اپل مدیزنان هر داخل کنیم گوش دیگه نگیمش یه جدی سر زندگیت خب کارت انجام میدی اول وقت یه چی ساختمون زنان به اسمت چم همون نصف اموال هر چی خوصی تمی زندگیت انجام میدی بخاطر شیدا میزنان به اسمت و اجل سر زندگی یه جدی سر زندگی یا تو بخاطر شیدا یا از شیدا مهمه از زندگی سیت مهمه خب نصف اموال بذار به نامو حرف اول آخر به همیگه من اولم خیلی نیت 1000 سال نشه بدونم به اسمت چون دی اعتماد ندارم چون واقعا زندگی الان آبروم از همه زاوردی خصیو یه نه دونسته بود چون صبح رام زنی چه فرض کردم خاصی گوریش ارزش شدم تا وقتی من زندگی کنم هیچ وقت رو ارزش بعدش مشخصی می حرف لام باید بزنم وظیفه میچنانی رو بگم بعدش زنی چه رام سراغش خوام بدنی و بیام از اون طلاقش با آقای ما فرض به صلح کردیم یا کبرا و جای زندگی یا خوب یا چی اینو نیست خب هم الان به خاطر شو آخری کن تصمیم تمام شو بشه یعنی تا دم صبح من تصمیم تجربی خلاص کو مدوتی گم وظیفه من چقدر بگم شو نه زندگی خرابی بود سنو همه زندگی خرابی خرابتر رو هندسی هر چه خاصی سنوم سی الان زندگی خوبه اینطوری باید الان سکو هر چند فیلم دامت اطلاع دامت صبحی باید فروش کلم بخریش و ماشتم فروش هیچ هم واقعا نیست سید اما الان نظر من ورجردی بهتره فیچر فکرین تا صبح خبرش دیرمون یعنی داخل پیامم ولی تنهایی پیام خوب فشار بیام های پیش کنم من همون اول هم تو گفتم وقتی نصف اموال زی و اسم رو بیام سری ما چند سال با هم قبل زندگی کردیم میخواهی هر پیش روی نهیچ چه سیمجی الان دارم من دیگم الان جلسه چند الان نزدیک 100 جلسه ما تا الان نمیه و تنگام یه جلسه آخرمونه تمام اون شد یه هرچی بیده تمام مثلا فکر کنی سی چنان من نیاز زن دارم الان زن باید واسه بشور کار من زدم شهر کار دارم اون کار دارم همیشه اتفاقات خود گرد تبینا گرد تبینا میخوام برم مینا رو بسونم ببین باید نیاز زن دارم فعلا هیچ درخواستی مینا نام چون مینا نمیخوام سوء استفاده کنم چون آقا کمه چه همه بیو با مزدواتی کار اصلا انجام میدم من اصلا خودم شرط چند تا نصرا دارم هر کوچ درخواست رو بیچو بهتر شیطان ضبط کنیم میخوام اول بار مهم سی تیم شیدای فکر کنی میلیون دلار بریز دست زن مردم الان سیمی بردم تو جلسه آخر بده باید فش کنم هیچ کاری که جرأت این کار نویلا چی دو من انجام شد زن مردم فکر من انجام میدم چه مینا بود چه من شهر بود چه هر جا بود من هر روستایی بود خب مطالعات چند تا من بیان هر کوی درخواست داشت بذاره شیطان ضبط کنیم و باش ازدواج کارش انجام نخواستیم این سلاح فش دکی تا صبح پیام شن چه بریسی ما هم قبوله من باز سراغش ندارم حالا دیگه مردم چه دیگه سجیده شو آخر دیگه فش کار خدا کو شو آخر مثلا خیلی کنی خدا نام شو اول شو آخرش بود سکو من داد گفتم چه صبح وظیفه‌ام ریچ بعد بگم این نمیشه الان چی نور انصرا خواستم خود از اول خواستی زنده بسونی خدا خود به من فعلا درخواستی اجرو مسی تو خود یارتا ما قسم خلاصی کو کوتانی چه نستن حالا ما قسم خلاصی دوم تا راست درخواست چه نام خب حالا خودم دونی چه هدف پلن کارم تو نه وقت قسمت باور نه سکو نیتم خیلی همیشه کمه مردم چیزام کارم نیتم خیلی نیت خیلی خود زنده خودت اسپسینگی زنده خود دارم زنده دارم سکو من زندگی و خون زیادتر دارم خیلی دارم من درآمدم خیلی بالایی بالای خرج زنده خود کن زنده مینا فاطمه لیلا تو طرف الان چند تا ساختمون دوریم شهر چیکار برای هر شده تو کابرایی کن مدرسی سرگرمی رانسر کارن من بهترین ساختمون دارم اصلا خودم اصلا نمیتونم داخلی ساختمون همه باید با هم بذار بنامو یا میخوام تیچه حساب تسری یا این فلای زمین یا ساختمون ایزنامه اصلا همون نصف اموال من چند هزار ترام میکنم دوشون آفا هیچ دیگه اگر زنم این خاصی یه اموال مجبوری تو زنی بنامو هیچ نظرش خود به دستی زورت هم نروش بیاد برای زن رسمی اسم زن یا آورده مثل جلسه آخر یعنی نیستی هم به دستی خود داره فرخ بکنم در کار ندارم مثل خود بیرام فقط هدف هم یه بینندیت نبینن چه بینندیت همیشه نظر دیدن چه آقا کبرا حق داره کبرا جلسه آخرش بیم همش گم چه میت کاری انجام نیدم
از آن سراغ هیچ کنی رم هرچند هم بخوام کمکش کنم و هاشم ایمان برای کمکش کنه باز قبولدار نیبود. اول ایمان باز یه مقدار اعلان زدم نامت با هم زندگی کنیم، زندگی بود خوبی باز شاید همون دستمالم بزنم به اسمش بخاطر شیدا بازم قبول نکنه چون چی هدفش از زای دیا کرده خواهی منظور چیه بیاد پیک لفت که دستش بیا و زور خاطر ماست و فعلا رقیقتش باید به فشر زندوان بمون یه چی بود قسمت کسی که نخواد زندگی کنه دیگه واقعا دیگه